شروع از 10 نوامبر سال روان راهکارهای نقلات مسافرکشانی رو به افزایش می‌آورد. امروز ما نظر خود مسافران را می‌سنجیم که آنها در این باره چی فکر دارند و شما نیز امکان دارید نظر خود را در زیر شرح نویسید. به قریبی راهکارهای نقلات مسافرکشانی قیمت می‌شود. شما با این راضی هستید؟ بله، با واسطه تلویزیون صحبت‌ها بود ما گوش کردیم، راضی هستم. خیلی قیمت شود خیلی میشه. نه چی گفتن نمیتونم. 100% خودم تاکسی ام. راضی هم نباشیم از ما وابستگی نداره. البته راضی هستیم. ما در این باره فکر کنم قیمت است. در خلق تاجیکستان آخی کمیوت است. نمیدونم چی گفتنم. و 500 300 سوم 200 سوم 400 سوم اینا کم میگیره 500 میره 2.5 سوم شوا باگجو میره دو کس سه کس اگر مگر آیا خوجگی برویا این چند سوم حساب میخوره یا ماده پنسیون هم نمیرسد پنسیون نمیرسد نفقه نمیرسد برای همین راهگیری رو حکومت درو باید که به نفقه خوری کمتر رحمش خورن چند سو میشه؟ 2.5 سوانه می‌شود. خیلی این حکومت نقلیات نه قیمت نکنم به چرا استودنت ها چیکار میکنم نه اگه روزی ما در حیات کی روزی میشه همونجا قیمتشی دیگه